سلام، من محسن هستم، اینجا فیلمیابه و اگر از این دست ویدیو خوشتون میاد لطفاً سابسکرایب کنید. امروز میخوام درباره فیلم دختر پرروی من یا فیلم مای ساسی گرل براتون صحبت بکنم. فیلم محصول 2001، یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های تاریخ سینمای کره جنوبی. فیلم کمدی که البته تاریخی نیست. من خودم این فیلم رو دیدم، خیلی هم دوست داشتم فیلم رو ببینم و بعد از اون بیام نقدم راجبش بگم. فیلم دختر پرروی من همونجوری که از اسمش پیداست، اسپویلش نمی‌کنم، درباره یک دختری هست که یک آقایی رو اذیت میکنه، بلاهای سرش میاره که حتی اون آقا حاضره بره تو دهن تیرانوزوروس توی جوراسیک پارک ولی کنار اون دختر نباشه، ولی همچنان کنار اون دختر میمونه و همین کمدی ماجرا رو تشکیل میده. بعضی از منتقدین از این فیلم به عنوان سپری برای نقد یاد کردن. چطور میشه فیلمی سپری برای نقد باشه؟ میگه فیلم‌های آلفرد هیچکاک یا نمیدونم پل نیومن میگه پل نیومن که یا لئوناردو دیکاپریو میگه کارگردانی کرده، یا کریستوفر نولان رو داریم میبینیم میگه فیلم‌های اینها رو داریم میبینیم که بگیم سپری از نقد در مقابلشون هست. من درباره اوپنهایمر قبلا ویدیو ضبط کردم دیگه، اونجا اوپنهایمر رو گفتم یاغی امتیاز، یه چیزی میشه همون سپری در برابر نقد میتونیم دربارش حساب بکنیم که فیلم کریستوفر نولان. ولی من الان چند تا نقد خیلی بدون اینکه بخوام داستان ماجرا لو بدم میگم. شوخی‌های سطحی هستن، شوخی‌های هستن که امروز حداقل نسبت امروز درک میکنم چرا 2001 میتونسته خیلی باحال باشه. 2001 که فراموش نکنیم هنوز که هنوزه شبکه‌های اجتماعی مثل یوتیوب، مثل اینستاگرام یا نبودن، یا اگر بودند خیلی فعال نبودن. ما با حجم زیادی از ویدیوهای مختلف رنگ و رنگ روبرو نبودیم و حالا این فیلم اومده توی سینما و میترکه و درک میکنم چرا وقتی توی کره جنوبی هم باشد چه اتفاقی میفته که این اتفاق میفته. و جالب این چه اتفاقی میفته که این اتفاق میفته که نیم ساعت از فیلم که میگذره تازه اصل ماجرا شروع میشه، با این که اول فیلم میگه نیمه اول نیمه دوم وقت اضافه، یعنی چیزی شبیه فوتبالش میکنه که نیمه دومش خیلی جذابتر و باحالتر و تو میگیم پایان بندی فیلم پایان بندی خیلی خوب و دراماتیک و تاثیرگذاری. نقش اول زن فیلم خانم جونجی هیونه که تعداد جوایزش سر به فلک میکشه. او برنده بهترین بازیگر زن در جشنواره زنگ بزرگ کره در سال 2003 میشه برای همین فیلم، در حالی که نقش مقابلش آقای چاتا هیون هم نامزد دریافت جایزه میشه ولی اون رو به خونه نمیبره. در سال 2004 یک پریکوئل براش ساخته میشه به اسم ویندستراک. کارگردان، نویسنده و نقش اصلی زنه. هر دو فیلم یکسانه و ظاهراً میگفتن که ما نمیخواستیم این پریکوئلی باشد برای این فیلم. این اتفاق افتاده خود به خود و مردم این فیلم رو به عنوان پریکوئل قبول میکنند برای فیلم مای ساسی گرل. در سال 2016 فیلم مای نیو ساسی گرل ساخته میشه، یعنی یک سکوئل برای همون مای ساسی گرل. اون فیلم که فیلم 2 این مجموعه حساب میشه هم خیلی فیلم خوبی نیست و چنگی به دل نمیزنه، ولی میتونیم بگیم فیلمی هست که توی خود سینمای کره یک پریکوئل و یک سیکوئل هم براش حتی ساخته میشه. مثلا یه جوری شبیه خوب بد جلف خودمون، با این تفاوت که مثلا بیای وقایع خوب بد جلف رو ببری عقب، تازه یه پریکوئل هم براش بسازی، بعد یه سیکوئل براش بسازی. تازه نباید از نسخه 2017 مای ساسی گرل که یک سریال تاریخی کره کمدی هست هم بگذاریم. سریالی که من خودم قسمت اولش رو دیدم و با ماجرای شاهزاده‌ای طرف میشیم، شاهزاده دختری طرف میشیم که مادرش رو که ملکه است از قصر بیرون میندازن به جرم اینکه بچه‌ای که حامل است، یعنی داداشش، چیز نیست، مال خود پادشاه نیست. و اون مردی که ظاهرا عمو، توی ترجمه عمو اومده بود ولی شاید پسرعموشه، شاید هم عموشه، فکر میکنن بچه مال اونه، بچه رو برمیداره میاره به پادشاه میده و میگه این بچه خودته و بچه من نیست و خیالت راحت. و مرد رو میگیرن عین احمقا دستگیرش میکنن میبرندش و اون بچه به عنوان شاهزاده قراره بزرگ بشه و به عنوان ولیعهد محسوب میشه که تازه قسمت اولش رو من دیدم. البته اینا تو همون قسمت اولم
بزرگ میشن همشون، یک عشق و عاشقی های این وسط داره شکل میگیره بین دختره که همون شاهزاده است که احتمالاً قرار دختر پرروی من باشه و یک نفر دیگه ای که از خارج اومده 3 سال چین بوده و به عنوان گنجینه چوسان انتخاب شده و گنجینه چوسان یه برخوردی روی پل با شاهزاده خانم پیدا میکنه که نمیدونه اون شاهزاده خانمه و اونم نمیدونه اون گنجینه چوسانه. و جالب این که میخواستن نسخه آمریکاییشو بسازن ولی برای این کار 7 سال صبر میکنن. سال 2008 2 تا نویسنده این فیلم میرن به یاری آقای ویکتور لوین تا بلکه بتونن یک فیلم خوبی رو از آن خودشون بکنن، اما موفق نمیشن. با اینکه نسخه آمریکایی هم تقریبا مشابه هم نسخه کره‌ای هست که البته من ندیدمش، ولی امتیاز پایینی دریافت میکنه، جایزه و نامزدی دریافت نمیکنه، کارگردانی فیلم خیلی چنگی به دل نمیزنه، انتخاب بازیگرها خیلی خوب نیست. Person you're destined to be with. So what happened? Well, you were completely drunk. You almost fell on the subway tracks. I pulled you back in the last instant. و نمیتونن بازیگرها اون درام و اون کمدی واقعی که توی ماجرای فیلم اصلی اتفاق میفته رو در بیارن. علیرغم این که میگم توی فیلم 2001 هم من فقط یک جاهای لبخند زدم و یک جاهای کمدیش رو درک کردم که ها این کمدی این شکلیه اونجوریه. مثلا یکی از جاهای فیلم که تقریبا اوایل فیلم اتفاق میفته که اصلا اسپویلر حساب نمیشه چون اول فیلمه، یه صحنه میبینیم که مرد بازیگر اصلی کاملا لخته توی اتاق و سعی میکنه سریع حمام بکنه بدون اینکه دختر بیدار بشه بتونه از اونجا جیم بشه و یه مرتبه پلیس که معلوم نیست از کجا میاد، شبیه این فیلم‌های هندی و فیلم‌های بد ایرانی و بد کل جهان، یه مرتبه وارد میشه و این مجبور میشه دستشو برداره یا دست بالا، دوباره دستشو میذاره پایین، دوباره دست بالا و این میشه کمدی شبیه اون کمدی هایی که تو شوهای گات تالنت و اینا هم مثلا اگه دیده باشید دیدیم که همین جوره، همین کار انجام یه نفر یا 2 نفر میان همین کارو انجام میدن. این فیلم برنده 9 جایزه و 5 نامزدی میشه که از این 9 جایزه و 5 نامزدی 4 تاش فقط سهم آقای کواک جی یونگه. کواک جی یونگ خودش 18 تا کار سینمایی داره ولی فقط 5 بار نامزد جوایز شده که 4 تای اون مربوط به فیلم مایستاسی گله که هر 4 تا رو جایزه‌شو دریافت میکنه و اون یکی نامزدیش مربوط به فیلم د پیانو این د فکتوریه، فیلمی کمدی که خودش 26 تا جایزه دریافت میکنه. موضوع فیلم درباره پدری سخت کوش و پرتلاشه که متوجه میشه تنها آرزوی دخترش به دست آوردن یک پیانو هست. وقایع فیلم در دهه 90 میلادی اتفاق میفته. بازیگر مرد اصلی فیلم آقای چا تاهیون توی یکی از فیلم‌های مورد علاقه من یعنی همراه خدایان 2 جهان بازی کرده، فیلمی که خودش بندی 16 تا جایزه شده. اینجا نقش اصلی رو بازی کرده، کسی که پاش بین 2 جهان گیر کرده و باید تلاش بکنه که یا این سمتی بیفته یا اون سمتی، یعنی یا روحش کامل بره یا روحش برگرده به جسمش و فرصتی دوباره برای زندگی بگیره از خدایان. در شروع فیلم ما دختری رو میبینیم که مسته و کنار مترو، سال 2001 اینا مترو داشتن، کنار مترو هست و مردی میره اون رو نجات میده. تا اون رو نجات میده اونو میبره وارد مترو میکنه و یک مرتبه اتفاقاتی میفته که بعدا متوجه میشیم چرا. این دختر اون مرد رو عزیزم صدا میکنه، خیلی خودش رو خراب میکنه توی مترو. اون مرد میارتش از مترو بیرون، همه مردم بهش حرف میزنن که این چیه، چرا تو مواظب دوست دخترت نیستی، باید مواظبش باشی. میاد از مترو بیرون، میذارتش روی تخت ولی دلش راضی نمیشه، شاید به خاطر عزیزمی که بهش گفته احتمالاً. میاردش میبردش توی هتل و بعد ادامه ماجراها. رابطه این 2 تا زمانی که شکل میگیره، رابطه اینها رو خیلی عمیق و درست شکل نمیگیره که ما بگیم او مثلا این 2 تا الان که ملن کنار هم دیگه و این مرده همچنان این دختره رو میخواد. به این دلیل دختره میگه زیباست، باشه من این دختر رو میبینم، زیبایی‌هاشو میبینم و میخوامش، ولی در این حال هم به دلیل اخلاق بدش میگه نمیخوامش. بارها و بارها میگه نمیخوامش ولی همچنان کنارش هست. از دل این تضاد هیچ کمدی که در نمیاد، هیچی، بیشتر یک تراژدی در میاد، تراژدی که قابل درک و فهم نیست و جزء اشکالات فیلم حساب میشه. قبلا درباره تأثیر سینما و تلویزیون کره جنوبی بر کشورهای همسایه و آسیای شرقی صحبت
صحبت کرده بودم. و جالبه بدونید که این فیلم 5 نسخه چینی که 2 تاش سریاله، 2 نسخه ژاپنی، 2 نسخه تایلندی که یکیش سریاله و 1 نسخه فیلیپینی هم داره که البته نسخه ژاپنی یک مقداری داستانش متفاوته ولی اسم فیلم ها و سریال دقیقاً مایستاسیگر چندین بار تکرار شده. یعنی شما بزنید مایستاسیگر 1000 تا مایستاسیگر براتون میاره. تازه غیر از این هایی که گفتم ما مایستاسی وایف یعنی زن پرروی من، نمیدونم مایستاسی 1000 تا چیز دیگه هم داریم بعد از اون و تعجب نمی کنم که بر اساس اون تئاترهایی هم ساخته شده باشد که ما دیگه تئاترها رو نمیتونیم از تو اینترنت پیدا بکنیم. اینطور نتیجه میگیرم که این فیلم اگرچه به خودی خود صاحب جوایز و عناوین مختلف میشود و توجه ها رو به خود جلب میکند و یکی از پرفروشترین فیلم های تاریخ سینمای کره می شود و یک فیلم کمدی سطحی باحال مثل فیلم های کمدی نمیدونم درجه 2 سینماهای خودمون، ولی با توجه به تاثیرگذاریش بر روی سینما و تلویزیون کشورهای همسایش از جایگاه خیلی خوبی در بین همه فیلم هایی که در طول سینمای کره جنوبی هست برخورداره. به خاطر همین این فیلم شد اولین فیلمی که من مورد نقد قرار میدم توی ویدئوی چند فیلم به بهانه یک فیلم. خب اینم از ویدئوی امروز. چند تا فیلم و سریال امروز بهتون معرفی کردم تا یه مدتی مثل خود من مشغول هستید و میتونید از دیدن این فیلم و سریال ها لذت ببرید. گل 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 من گل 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 من. برداشت 1000